سلام علیکم و رحمت الله و برکاته. میگه پرنده بود در باغ زندگی میکرد و او همیشه با پروردگار خود صحبت میکرد. روز پروردگار میگه شمال را روان کرد و اون شمال لانه اون پرنده را چکو کرد، از بین برد. روزهای میگذشت، اون پرنده غمگین بود و با کسی سخن نمیکرد و پروردگار روز از اون پرنده پرسان کرد چرا غمگین هستی، چرا لبخند سخن نمیگوی؟ پرنده در جواب گفت ای پروردگار مهربان، لانه خورده داشتم که در اونجا زندگی میکردم و برد و باشی من فقط همون هیچه میگیم همون خانه من بود و او را تو ویران کردی. خدا در جوابش گفت ای پرنده، مار میخواست به تو حمله کنه، میخواست را بخوره و من شمال روانه کردم و خانه ات را ویران کرد تا که از چنگ اون مار نجات یافتی. این قصه بیانگر او هست برادران اهل اسلام که بسیار خوبی های هست که پروردگار به من و تو میخواه، زندگی من و تو را دیگرگون میکنه و ما چکار میکنیم؟ گیله پیش پروردگار میکنیم که ما را پروردگار خار کرد، ما را پروردگار بر ذلت برد. نه که الله همون طورش که خوب میبینه به بنده میته و همون طورش که بد است از بندش دور میکنه. به همین خاطر همیشه تفکر کنه در زندگی خود و همیشه دعا کنه که خدای مهربان همین کار، همین رفتار، همین چیز همین عمل انجام میتم و بهترینش بر من نصیب گردون و اونش بد است و اونش خوبی نداره، برکت نداره، خدایا از زندگی من دور بگردون. این اندیشه است که هر مسلمان کنه. بسیار در زندگی است که خدای مهربان راه نیکش بر ما موفق میکنه و بنده همیشه ناراضگی پیش پروردگار خود میکنه که اگر این تمی خواست این تمیشی. حالا که پیامبر میگه در حدیث های مبارک نگه که این تمیشی خوبتر میشی، اون تمیشی خوبتر میشید، بلکه چی بگه؟ همون طوری که الله میخواست همون میشید، او بهتر بود. هر چیزی که الله بخواد همون میشه، نه اینکه هر چیزی که بنده بخواد او میشه.